بیا اینجا. وقتی رئیست اعتراض نداره و برام آب میاره تو فکر کردی کی هستی ها؟ هر کی در مورد من چیزی بهت گفته خیلی اشتباه گفته. صبونه منو بیار تو اتاقم. داروامم تموم شده. سر راحت میخری برام میاری. چشم میخرم. همون اول بهت گفتم اینجا زندگی برات سخته. آره؟ از اینجا برم که تو با زن اولت راحت باشی. عجب آدمایی هستینا. من واسه خودت گفتم. میدونم اون بزرگتره. هرچی گفت تحمل میکنم. مشکلی نیست. باشه خود دانی. من میرم شرکت دیرم شد. خداحافظ. خداحافظ. اقباله. توبه کن داداش. من توبه کنم؟ تو باید توبه کنی. راستی ببین چی میگم. آره میدونم. من آینده ای ندارم. اون متأهله، اون غریبه است، اون فلانه، اون بهمانه. آره؟ خوبه فراموش نکردی. راستی امروز صبح با مامان حرف زدم. خیالم راحت شد. بهتره نه؟ مرخص شده. انشاءالله زود خوب میشه. باشه فعلا خداحافظ. الو داداش. ولی بازم نباید کفش میخریدی. مطمئنم اگه چیز دیگه هم میخریدم همینو میگفتی. شماره 8 نه؟ من همیشه درست حدس میزنم. عشق جدید واسه دلت پیدا کردی نه؟ خیلی خوب یادم وقتی عاشقت بودم و برات کاری میکردم چقدر خوشحال میشدی. خیلی خوشحال میشدی. سلام مامان. همین یه پسر برات مونده. اون یکی رو که عروست برده دبی. مامان بهتون سلام کردم. کجا غرق شدین؟ مسکان چطوره؟ بله خوبه. شما چطوری؟ یه جوری اونو ازم قایم کردی که انگار داری طلا و جواهراتتو ازم قایم میکنی. نه مامان همچین چیزی نیست. خودتون نمیخواین قیافشو ببینی. واسه همین تو هم نمیخوای قیافه منو ببینی؟ مامان جان اون حرفا مال گذشته است. فراموششون کن. من هر روز باهاتون حرف میزنم. پسرم مادر از بچه هاشون دلگیر نمیشن. همیشه دوستشون دارن. چه تو زندگیشون چه بعد مرگشون. ناراحت به نظر میرسی. پسرم اون حرفای قشنگت یادم میاد. قول داده بودی که همیشه کنارم میمونی. محبت تو به من کمتر از محبت یه عاشق نبود. جوری که یه عاشق معشوقش رو دوست داره تو هم به مامان پیرت همون جوری محبت میکردی. مردم به هم تیکه میندازن. میگن صفیه پسرت تو رو ول کرده رفته. خیلی ممنونم.
اول ماه که رسید تو هم باید یه هدیه از من قبول کنی. اول ما؟ آره، چون شاهمیر به هم پول میده. اگه از همین پارک یه گل بچینی و به هم بدی خیلی بهتره که با پول اون برام هدیه بخری. باشه، این که خیلی خوبه. این به نفع منه. آخه من یه دختر فقیر. آها که اینطور. عجب. پس این واسه جبران بوده، نه از ته دلت. خب تو هم میخواستی فقط لطف کرده باشی. نه اینجوری نبود. من چون دلم میخواست برات گرفتم. خیلی ممنون. آزرا، آب میخوری؟ منتظر کسی هستی؟ منتظر کی باشم؟ باشه، ولی امروز اصلاً یه جور دیگه ای هستی. گاهی وقتا الکی میخندی. چرا؟ با خندیدنم مشکلی داری؟ از خندیدنم خوشت نمیاد؟ بریم. شاهمیر مواظب باش. خدای من، احمق. نمیدونم با این عجله کجا میرن. تو هم عجله داری مگه؟ میخوای کجا بری؟ میرم خونه. آدمایی مثل ما که تمام روز کار میکنن خسته میشن، فقط میخوان زود برن خونه. این که کار همیشگیه. امروز چرا عجله داری؟ ساعت چنده؟ یه لحظه. اونقدر هم دیر نشده شاهمیر، دیگه شورشو در آوردی. من یه سر برم این مغازه. تو چیزی نمیخوای؟ نه. چی شد؟ نگرفتی؟ نه، اون چیزی که میخواستم اینجا نداشت. خب از یه جای دیگه میگرفتی. تو نگران نباش، شاید یه جا دیگه پیداش کنم. ما دیروز از اینجا رد شدیم نه؟ آره. امروز هم اینجایی. هیچی. میگم بهتره خونه نریم، چند لحظه اینجا بشینیم. فکر خوبی. میدونی که تو خونه کسی منتظرمون نیست. باشه خوبه. بیا. چی رو نگاه میکنی؟ هیچی، همینجوری فکر کردم مامان بالاست. واقعا مامان تو دیدی؟ با این لحن با من حرف نزنا. تو هیچ وقت عوض نمیشی. آهای، نه سلامی نه علیکی. کجا با این عجله؟ سلام علیکم.
دارو همو خریدی؟ نه یادم رفت. یادت رفت؟ نه؟ کار مونا نبوده که یادت بمونه. کار مامانتو فراموش کردی. از راه خونه است نه؟ چه عجب. خیر باشه پسرم. امروز حال اونو میپرسی هم؟ مامان شما هم آخه تنه پشت تنه خسته نمیشین؟ من فقط میخواستم بپرسم که دارو لازم نداره که با داروهای شما براش بخرم. من چه میدونم. مثل مرده متحرک زندگی میکنه. با هیچ کسم که حرف نمیزنه. دارو همو حتما بگیر. وقتی ناراحتی به کی فکر میکنی؟ به بچم. و تو؟ مامانم. این چه جور حسیه که من و تو رو به هم وصل کرده؟ غم. هم تو غمگینی هم من. هر دو اینجا میشینیم و به هم دیگه دلداری میدیم واسه همین. برای آروم شدن چی کار میکنی؟ کتاب میخونم. گاهی وقتا بسکتبالم بازی کن. موقعی که توپو بالا میندازی حس خوبی داره. دلت میخواد بیشتر بازی کنی. بریم. کجا بریم؟ بریم خونه. کجا باید بریم؟ خونه چرا؟ به خاطر اینکه حال مامان خوب نیست و همش داره تو رو صدا میزنه. اوه که اینطور. خضر من میرم خونه. فردا میبینمت. خدافظ.
شاهمیر دنبالت میگشت. کجا رفته بودی؟ شاهمیر داروهامو آوردی؟ فشارم رفته بالا. آره آوردم تو ماشین. الان میارم بهتون. مادر جون چتون شده؟ مگه چم شده؟ پس شاهمیر چی میگفت؟ ها؟ هیچی. پاک زده به سرش. آی. بریم؟ میرم داروهای مامانو بگیرم. اگه میخوای بیا. من نمیام. مونا اون تو خونه نبود، نگران شدم. رفتم دنبالش ببینم کجاست. راستشو بگو، نکنی دوباره عاشق شدی؟ اون زن منه. فکر کنم این جواب برات کافی باشه. بریم. چی شده هنا؟ یه چیزی بگو، چی شده؟ آبجی بده. به مامان بگو چه اتفاقی واسم افتاد. گریه نکن هنا، گریه نکن. اگه بابای ما زنده بود ما به این روز نمی افتادیم. حالا چی شده؟ مامان، خالد به هم سیلی زد. چی؟ آخه چرا؟ یه جوری میپرسین انگار براتون خیلی عادیه. دخترم دارم میپرسم دیگه. خب چی شده؟ به هم بگو عزیزم. دیگه میخواستی چی بشه مامان جون؟ ببین، به صورتم سیلی زد، منو تحقیر کرد، دهنشو باز کرد و فحش داد. به شما، به من، به همه فک و فامیلم. آخه برای چی؟ من فقط بهش گفتم که مامانت با بابات فرار کرده و عروسی کردن. دخترای فامیل ما اینجوری نیستن. میدونی چی گفت؟ برگشت گفت آره، دختر و پسرای خانواده شما رو هم دیدیم، روز مراسم عروسی دیدیم، کاری که داداشت با زن داداشت کرده. به هم گفت مامانم بود که تو رو عروس کرد و آورد اینجا. آی بعدش؟ بعد چی مامان؟ من سر صبح رفتم اونجا و داد و بیداد کردم. گفتم آقا خالد در مورد خواهر من چی فکر کردی؟ فکر کردی صاحب نداره؟ تو چطور جرأت کردی در مورد خانواده ما اینجوری حرف بزنی؟ یه جوری زدم تو دهنش که خفه شد. گفتم عروس ما خودش آواره و بدبخت و بی حیا و بی شرمه، وگرنه یه دختر نجیب و خانواده دار روز مراسم جلوی مردم همچین نمایشی را میندازه؟ گفتم مادرتو صدا بزن باش حرف دارم. خب بعد؟ همچین نشوندمش سر جاش که تا آخر عمر یادش بمونه. خوب کردی. گفتم خاله جون، خانواده شوهرت که تو رود نگام نمی کنن. شنیدم با شوهرت فرار کردی و زنش شدی. اون خالدو ببین، حرف آبجی آبده زد و سیلیشو من خوردم. گفت خواهرتو ساکت کن. چی شده؟ همه چی خوبه؟ داداش، چی شده؟ چرا گریه میکنی؟ داداش خالد منو کتک زد. چرا کتکت زده؟ مامانش گوششو پر کرده. من که چیزی نگفتم، فقط گفتم مامانت با بابات فرار کرده. اون دیشب به هم سیلی زد. صبح که آبجی آبده اومد دنبالم بازم به هم سیلی زد. باش آروم باش. باش
اون آدمای خیلی بدی ان داداش. منم دست خواهرمو گرفتم و آوردمش. این آدمی که جلوی رومون خواهرمون رو کتک میزنه پشت سرمون میخواد باهاش چیکار بکنه؟ مگه این دختر بی صاحبه؟ معذرت میخوام ولی شما نباید این کارو میکردی. چی؟ این چه حرفیه میزنی شاهمیر؟ خواهرمون رو کتک زده، به اون و خانوادمون توهین کرده، میفهمی؟ میدونم، ولی رابطه زن و شوهری 1000 تا مسئله بینشون پیش میاد. امروز قهرن فرداشت، شما نباید دخالت میکردی. اونا ای خدای من، باورم نمیشه این همون شاهمیره، همون داداش غیرتی من که نذاش ستار دست رو بلند کنه. دستشو گرفت و گفت برای آخرین بار میگم نبینم دیگه همچین کاری کنی، وگرنه دستتو قطع میکنم و میندازم دور. ببخشید ولی فکر کنم کاری که اون روز کردم خیلی اشتباه بود. اگه من دخالت نمیکردم و خودت مشکلتو حل میکردی، امروز هم توی خونه خودت آرامش بود، هم توی خونه ما. چی شده؟ چه اتفاقی افتاده؟ دخترم تو رفتی تو آغوش کی گریه کردی؟ ها؟ این داداشت الان زن ذلیل شده. این دختری غریبه رو برداشته و برده تو خونه و آرامش اینجا رو به هم زده. این خونه دیگه اون خونه قدیم نیست. اومدی چی رو نگاه میکنی ها؟ زن مکار، تو زن نیستی، تو جادوگری، جادوگر. هممونو جادو کردی. غیرت پسرم ازش گرفتی، دهنشو بستی. نه به زنش اهمیت میده، نه به مادرش اهمیت میده، نه به خواهرش. فقط تو رو گذاشته رو سرش. مامان شما مشکلتون چیه؟ این چه حرفاییه که میزنی؟ تو ساکت باش. اینو بردار از اینجا ببر. نمیخوام این دختره جادوگر رو تو این خونه ببینم. چرا شوهر منو تحقیر میکنی؟ دخترات شبیه خودت هستن، نمیتونن درست زندگی کنن. توهین کردن به دخترای مردم کاری نداره، خیلی آسونه. اصل تربیت اونجاست که به دخترات احترام گذاشتن و تحمل کردن و یاد بدی، چیزی که فقط از عروسات توقع داری. شاهمیر، این زن جادوگر تو بردار از جلوی چشمام دورش کن. گمشین از این خونه، بریم بیرون، زود باشین. مامان چیکار کردی؟ بشین ماما بشین. مونا معذرت میخوام، نمیدونستم تا این حد پیش میره. فکرشو نمیکردم مامان رو دست بلند کنه. گوش کن مونا، فکر کنم چیزی که میخواستی اینجا ببینی و دیدی. اگه اینجا بمونی هر روز باید این وضعیت رو تحمل کنی. نمیخوام اذیت بشی. ما خودمون خونه داریم. وسایلتو جمع کن، امشب برمیگردیم همونجا. من جایی نمیرم. تو هم تو این خونه همونقدر حق داری که دختراش. منم اینجا میمونم، از حقم دفاع میکنم. هنا، طلاهاتو که آوردی؟ آره آوردم، تو صندوقه. مامان اشتباه کردی، نباید به شاهمیر میگفتی که بره.
اگر بره خرج خونه رو چیکار میکنی؟ دختر، این پسر بی غیرت رو میخوام چیکار؟ بود و نبودش فرقی واسم نداره. ستار زنگ میزنه. یه لحظه. الو. برای چی آقا؟ چرا نمیتونی بیای؟ من باید با آژانس اینور و اونور برم؟ صبحم با آژانس رفتم خونه حنا. خب؟ مگه کی میای خونه؟ ستار کنترل این دارد دستم در میره. شورشو در آورده. همش میگه مغازه میمونم. انگار خودمون ماشین نداریم. همش با آژانس دارم میرم اینور و اونور. دخترم، یکم رعایت کن. نکنه تو هم بارو بندیلتو جمع کنی بیای رو سرم. اینجا دیگه خونه نیست، دیوونه خونه است. کجا تشریف میبرید با کفشای ورزشی؟ عجب آدمی هستی. نسبت داشته باشیم یا نه، عادت سوال جوابتون ترک نمیشه. مامان دیدی؟ این الان چی گفت؟ دخترم، من که هر روز میبینم. تو یکم ببین. واقعا که تخمه میخوری؟ هیچی بهش نمیگی مامان؟ مادر شوهر به اون عروسش تشر میزنه که از پسرش حساب ببره. اون دختری که زندگیش قشنگه و میترسه خونه خراب بشه. این نه امید داره نه ترس. از هر بندی آزاد شده. امروز خیلی دیر کرده. باید تا الان پیداش میشد. دیگه تو این خونه هیچکی با همون هیچ وقت حرف نمیزنه. نزنه. گاهی همون بهتر که آدم بده باشه. راستی فراموش کردم، این قبض برق همسایه بغلی اشتباه آوردن. اقباله رو فرستادم ولی خونه نبودن. کدوم خونه رو میگی؟ این همسایه بغلیمون هست که تنهاست. گمونم واسه دیدن بچه‌هاش رفته بود آمریکا. ولی انگار طبقه بالاشونو به یه پسر اجاره دادن. نخواستم اقباله رو بفرستم. بالاخره پسر جوونه. نمیدونم چه جور آدمیه. خودت فردا قبل از رفتن سر کار قبضو ببر. من دیگه میخوابم. شب بخیر. لامپو خاموش کن. باشه. میشه بپرسم چرا یهو این همه تغییر کردی؟ شرایط غریبه ها رو به آشنا تبدیل میکنه. کاری که با ما کرد. و این آشنایی چطور به بی‌اعتنایی تبدیل شده؟
میخوام اینو بدونم. یه زن میتونه خونه، بچه، زندگی و خانواده‌شو فدا کنه. ولی یه چیزو نمیتونه از دست بده. و اونم آبروشه. متوجه نمیشم. من و شاهمیر فقط به اسم زن و شوهره. خودت که میدونی. شاهمیر منو از همه ی حقوقم محروم کرد. مادی و معنوی. ولی یه چیزیه که نه تنها شاهمیر، حتی مادرش و خواهرش، حتی مونا نمیتونن ازم بگیرن. اونم نجابت منه. آبرو و شرافت منه. هرگز. تو تمام خوشحالی تو فدای آبرو و احترامی میکنی که حتی بهت داده نشده. این برای تو چه فایده ای داره؟ فایده، ضرر، حساب، کتاب. من همه رو از زندگی من انداختم بیرون. و همینطورم منم. با قاب عکسای قدیمی